мототсиклрони 16 сола аз Афғонистон умедвор аст ки барои духтарони дигар намуна мешавад. Айни замон аз бозгашти Толибон нигарон аст. чунин роҳу саҳнаҳоро дар бисёр аз кишварҳо метавон диду ба навор гирифт, вале инҷо фарқ мекунад. Тақрибан 20 сол пеш дар Афғонистон мумкин буд барои мототсиклрони мардро ҳам бикушанд, чӣ расад ба духтари ноболиғе мисли Нигин. یک سال میشه که موتورسیکل سواری تمرین میکنم. مشاور اصلیم کسی که مرا حمایت کرده، پدر و مادرم بوده، بیشتر مادرم. و دلیل اصلی که من به این رشته خواستم فعالیت داشته باشم هیجانی بودن و لذت بخش بودن این رشته بوده. نگین پس از 3 سالی سرنگون شدن طالبان به دنیا آمده است. در عهد آنها سرود، موسیقی و همان نوع ورزش من بود. زنان حق نداشتند بدون مرد از خانه بیرون شوند و چهره خود را نمایان کنند. زنانی که سرکشی میکردند سنگسار میشدند. من قبل از اینکه به ورزش موتورسیکل سواری رو بیارم 3 سال تقریبا کاپیتان تیم ملی دوش بودم که وقتی آمدم موتورسیکل سواری آقایان دیدم، بچهای تیم دیدم. واقعا ما هدفم این شد که بتانم برای خانمای افغانم یک الگو شوم که اونا میتونن این ورزش سخت و که خانم دیش نیست پیش برده بتونن. ولی خطر جای دارد که سیاست‌های جهانی نقشه‌های نگین را رویاب کند. از آخر سال گذشته گفت و شنیدی آمریکا با طالبان شروع شد. جانبداران اسلام معتدل در افغانستان میترسند که تندگرایان دوباره به قدرت می آیند، ولی مادر نگین که فدراسیون موتورسپورت را در افغانستان رهبری میکند حالا در این باره فکر کردن نمیخواهد. اتون نمیتونیم بگوییم که ما هیچ نگرانی وجود نداره و ما در سیری که فعلا هستیم همینطور پیش خواهد رفتیم. حتما چالش‌های سر راه ما خواهد آمد، کما اینکه ما داریم دیدهای مختلفی را میبینیم. خیلی‌ها موافق نیستن، خیلی‌ها موافق هستن، خیلی‌ها تشویق میکنن، خیلی‌ها حتی دید منفی دارن به ورزش خانم ها، علل خصوص موتورسیکل که یک چیز استثنایی است در افغانستان. ولی خب ما حمایتش میکنم تا اونجایی که توانم هست، ما و همسرم حمایتش میکنیم. قرار بود امسال نگین در سبقت‌های мототсиклрони در ایران و مالایزیا شرکت کند، اما مسابقه ها به دلیل پاندمی لغو شدند. آرزوی دستیابی به جایزه و مدال را نگین به سال دیگر گذاشت. به نظر او مهم این است که تا آن وقت نظام سیاسی در افغانستان تغییر نکند.